دوباره در کارتزیانش همون کاش پاک نمی‌کردم. x2 هست x1 2 به علاوه x2 2 به علاوه x3 2 که منظورم هست dx dy dz دیگه، درسته در کارتزیان. ولی ما در مختصات کروی من یادتون باشه اگه من اینو x بگیرم اینو y بگیرم اینو z بگیرم یا x1 و x2 و x3 هر نقطه‌ای که روی سطح کره داره این خیلی مهمه بازم. پس r اینجا نقص بازی نمی‌کنه ها، چون در هر نقطه‌ای روی سطح r مقدارش ثابت مساوی در یک کره مشخص. ببین r تغییر نخواهد. ولی چه چیزی تغییر می‌کنه رو نقاط مختلف من بخوام برم که این یه نقطه‌اش باشه اینم یه نقطه‌اش باشه. مثلا الان این کره‌ای که اینجا هست فرض کنید که یه نقطه‌اش اینجا باشه یه نقطه‌اش هم اینجا باشه، اینو ما به هم وصلش کنیم. من از اینجا نقاط مختلف اینجا برم آرشون ثابته ولی تتاشون که در این مسیر انتخاب میشه و فایشون که در این مسیر انتخاب میشه و برعکس چی؟ پس من اینجا این طول چی دارم؟ برابر هر نقطه‌ای که روی سطح آر. من اینو تصویر میکنم روی سطح چیز اینجا میشه این طول. و یادتون باشه ما گفتیم که اینو با فای نشون میدیم این زاویه رو و این زاویه رو قبلا ما اینا رو کلی با هم کار کردیم. این زاویه رو چی در مختصات کروی با تتا نشون میدیم. درسته؟ حالا اینو تصویرم بکنم در اینجا. پس زدش سر جای خودشه منتها بخوام بر حسب آر بنویسم زدو این فاصله میشه چی؟ میشه آر کوسینوس تتا. یادتون باشه به این عمود دیگه آر کوسینوس تتا. این طول میشه آر کوسینوس تتا. این زدشه. این اکسشه تصویر بکنم روی این. خود این برابر بار چیه؟ خود این برابر است با این آر این برابر با این طول این که آر کوسینوس تتاست این چیه؟ آر سینوس تتاست. درسته؟ پس اینم میشه این طولم میشه آر سینوس تتا. حالا این آر سینوس تتا رو تصویر میکنم بر اساس فای. پس اکسش میشه همون آر سینوس تتا این طول ضرب در چی؟ کوسینوس فای. این طول برابر با چیه؟ وایش برابر با این. اگه این کوسینوس فای هست اینم چیه؟ سینوس فای. پس این طولم میشه چی؟ آر سینوس تتا سینوس فای. درسته؟ خب حالا همین استفاده میکنم اینجا. پس میگم dx1 یعنی همون dx منه مساوی است با چی؟ یعنی من الان اسم اینو میذارم x1 ببخشید اینو می‌نویسم x2 اینو می‌نویسم x. ها x1 که من می‌نویسم ها x1 که من هر چی هست برابر r سینوس تتا کوسینوس تتا r سینوس تتا کوسینوس فای. فای زاویه در این جهت فای هست در این جهت از قطب شمال بیایم پایین تتاست. من گفتم که در تئوری کوانتوم هم اینو داشتیم. فرمالیسم لاگرانژی همیلتونی همش استفاده اتم هیدروژن یادتون هست محاسبه می‌کنید. خیلی خوب. پس میشه این x1 x2 میشه چی؟ x2 میشه آر سینوس تتا سینوس فای. آر سینوس تتا سینوس فای. درسته؟ اینا. و x3 میشه چی؟ یا z من میشه چی؟ آر کوسینوس تتا. آره؟ آر کوسینوس تتا. آره آر کوسینوس تتا. خب بذار من اینا پاک کنم جا باشه. هدفی بود که یادآوری بشه براتون. خب دوباره ds رو میخوام به دست بیارم. منتها به جای کارتزیان در مختصات کروی. خب از اینجا من میارم dx رو به دست میارم. یه خود حوصله بکنید اینو r تغییر نمیکنه. بنابراین از این رابطه استفاده کنم یه دونه تتا دارم تتا یه دونه فای دارم فای. دیگه r تغییر نمیکنه. پس اینو من مشتق بگیرم یه دفعه نسبت به تتا باید مشتق بگیرم یه دفعه نسبت به فای مشتق بگیرم. درسته؟ چی پروتکل r که همیشه سر جای خودشه. یه دفعه به تتا مشتق بگیرم میشه کوسینوس تتا ضرب در چی؟ دی تتا. اینم دیگه چون تابعی از تتا نیست ضریب میشه کوسینوس فای. یه دفعه نسبت به فای مشتق بگیرم
جمله دوم اینستاین سامیشن آر سر جای خودشه، سینوس تتا هم سر جای خودشه، چون چی نسبت به فای مشتق میشه. این میشه چی؟ به فای مشتق میشه منهای سینوس فای دی فای. پس این میشه منها، اینجا یه دونه سینوس فای میشه، یه دونه هم چی؟ دی فای. حالا بذاریم دی اکس 2 مساوی میشه چی؟ آر سر جای خودشه، یه دفعه به تتا مشتق میگیرن، میشه کوسینوس تتا دی تتا ضرب در سینوس فای که تغییر نمیکنه، به علاوه یه دفعه هم نسبت به فای مشتق میگیرن، آر سینوس تتا سر جاش میمونه، این میشه چی؟ کوسینوس فای دی فای. کوسینوس فای دی فای. درست؟ حالا این چی؟ دی اکس. یه دفعه نسبت به تتا مشتق میگیرن، میشه منهای آر سینوس تتا دی تتا، یه دفعه نسبت به فای مشتق میگیرن، پس دی اکس هم به دست. حالا میذارم توی اون رابطه دی اس 2 رو به دست میارن. حالا این دیگه باید کلی حوصله داشته باشید با من. ضرب و تقسیم بخوایم بکنیم کاری نیست، ولی من باید این کارو بکنم که شما فیلم بپرید جلو. ولی خب دی اکس 1 به توان 2، این به توان 2 بهتره نپرید جلو. میشه جمله اول به توان 2 آر 2 دی تتا 2 دی تتا 2 آر 2 دی تتا 2 کوسینوس 2 کوسینوس 2 کوسینوس 2 تتا کوسینوس 2 فای. میشه جمله اول به توان 2 به علاوه دوباره آر 2 دی فای به توان 2 چون این دی فای هست، سینوس 2 سینوس 2 سینوس 2 تتا سینوس 2 فای به علاوه 2 برابر این دلیل. درسته؟ 2 برابر این دلیل منهای، چون اینجا منفی منهای 2 برابر این آر ضرب در این آر میشه آر 2 دی تتا دی فای دی تتا دی فای کوسینوس تتا کوسینوس فای کوسینوس تتا کوسینوس فای سینوس تتا سینوس فای سینوس تتا سینوس فای. درسته؟ تموم شد. حالا دی اکس 2 به توان 2 اینم دوباره همین کارو باید بکنم. یه مقدار خسته کننده است ولی بهتره که انجام میشه. آر 2 دی تتا 2 کوسینوس 2 تتا میشه این رابطه ضرب سینوس 2 فای میشه به علاوه این به توان 2 میشه آر 2 دی فای به توان 2. درسته؟ سینوس 2 کوسینوس 2 سینوس 2 تتا کوسینوس 2 فای. درسته؟ حالا 2 برابر این در این به علاوه این دفعه به علاوه 2 برابر آر در آر آر 2 دی تتا ضرب در دی فای دی تتا ضرب در دی فای کوسینوس تتا سینوس فای کوسینوس تتا سینوس فای سینوس تتا کوسینوس فای سینوس تتا کوسینوس فای. این هم جمله دی اکس 2 به توان 2 بعد میشه دی اکس 3 به توان 2 که این هم میشه چی؟ به علاوه آر 2 این دیگه ساده است سینوس 2 تتا دی تتا به توان 2. درست شد؟ خب حالا بیایید رو کار کنم که جا باشه ببینیم که دنبال چی هست. دی اس رو هم بنویسم. خب پس دی اس رو ببینیم چی میشه در مختصات چی؟ سفریکال مختصات کروی. یه دونه آر 2 این جمله دو تا هم دیگر حذف میشه. 2 آر 2 2 آر 2 دی تتا دی تتا دی فای دی فای کوسینوس تتا کوسینوس تتا کوسینوس فای کوسینوس فای سینوس تتا سینوس تتا سینوس فای سینوس. پس این جمله با این جمله رفت. یعنی حاصل ضرب دی تتا دی فای رفت. معنیش چیه؟ معنیش اینه که مختصات ما به هم دیگه کردش چیه؟ نورمال هست، عموده، ارتوگونال هست. واضح هم هست. مختصات کروی شما چیا هستن؟ یکیش چیزا هستن، نصف النهارا هستن، یکیش هم مدارا هستن. درسته؟ به هم دیگه چی میشن؟ عمود میشن. همیشه هم دیگه خود. خب پس میمونه این جمله. پس یه دونه آر 2 دی تتا 2 اینجا دارن. یه دونه هم آر 2 دی تتا 2 دیگه کجا دارن؟ اینجا این با اینجا دارن. درسته؟ آر 2 دی تتا.
ولی اینجا دارم کوسینوس 2 تتا، کوسینوس 2 فای، اینجا دارم کوسینوس 2 تتا، سینوس 2 فای. پس کوسینوس 2 تتا در هر دو تا مشترکه. ولی اینجا کوسینوس 2 فای دارم، اینجا سینوس 2 فای دارم. با هم دیگه جمع میشه چی؟ این با این جمع میشه 1. پس اون رفت. پس این دو تا جمله رو میونه این دو تا. به علاوه یه دونه R2 یه دی فای 2 اینجا دارم، سینوس 2 این دوباره سینوس 2 منتها کوسینوس 2 از سینوس 2 تتا هر دو تا داره می‌نویسن سینوس 2 تتا، ولی این هست کوسینوس 2 فای، این هست سینوس 2 فای، با هم جمع بشه میشه چی؟ اونم رفت. بعد میمونه چی؟ این جمله. علاوه R2 دیگه چیز دیگه ای نداره، دی تتا 2 ببخشید داره، ضرب در چی؟ سینوس 2 تتا. سینوس 2 تتا. درست شد؟ بذار ببینیم که الان چی میشه. خب اگه دقت بکنید من یه دونه دی تتا 2 R2 اینجا دارم، یه دونه اینجا دارم R2 دی تتا، ولی این کوسینوس 2 تتاست. تتا اینم سینوس 2 تتاست. با هم دیگه جمع بشه میشه چی؟ 1. پس این جمله به علاوه این جمله میشه چی؟ R2 دی تتا 2 درسته؟ به علاوه این جمله دیگه میمونه دیگه. R2 سینوس 2 رو اول می‌نویسم که ضریب سینوس 2 تتا نه فای در دی فای. این از این ساده‌تر هم نمیتونم بکنم. این میشه متریک، این میشه چیز؟ فاصله مربع، فاصله مربع، فاصله چیز روی سطح کروی. متریک میشه چی؟ با توجه به صحبتایی کردن، پس متریکی که اسفریکال باشه برابر میشه چی؟ دی تتا درست، ضریبش چیه؟ R2. دی تتا ضرب در دی فای دارم 0. دی فای ضرب در دی تتا دارم 0. ولی دی فای 2 دارم، ضریبش چیه؟ R2 سینوس 2 تتا. با این مقایسه بکنیم با این که اینجاست پولار بود. سیلندریکال پولار اینه، سیلندریکال اینه، اسفریکال اینه. درسته؟ حالا اولین چیزی که به دست آوردیم و باید براتون جالب باشه اینه که جی این سه بعدیه چون کارتزیانه، ولی جی این چیه؟ دوباره شد دو بعدی. چرا دو بعدی؟ چون سطح کره چیه؟ برای ما یک موجود دو بعدیه، به خاطر این بهش میگن تو اسفیر. با هم بهش میگیم در توپولوژی رو صحبت میکنیم بهش میگیم چی؟ تو اسفیر. چرا؟ چون کره معمولی رو میگیم تو اسفیر بهش میگیم. چرا؟ چون دو بعدی، سطح دو بعدی. در بیرون که نگاه بکنیم یعنی چی؟ از نظر یعنی درست موجود سه بعدیه، ولی برای ما سطح چیه؟ دو بعدی. معلوم در سطح دو بعدی متریکای ما باید چی باشه؟ 2 در 2 باشه. 2 در 3. ها میشه یه سطح ریمانی هم. حالا مورد بعدی، آیا من میتونم اینو تبدیل بکنم به دلتا؟ اگه بتونم تبدیل بکنم به دلتا معنیش اینه که میتونم سطح کره رو تبدیل بکنم چی؟ به سطح تابلو صاف. مسطح. میتونم؟ نمیتونم. این R2 و R2 که نقشی بازی نمی‌کنه. میاد مثلا یه ضریب. این میشه 1، این میشه سینوس 2. شما کاری نمی‌کنم. خب تمام ضریبای منو اگه تبدیل به کارتزیان بکنم R2 برابر. ولی اینجا چی؟ این که هیچی، ولی این سینوس 2 تتا میکنه. خب مشکل اینه که این یه عدد نیست. این یه چیز ثابتی نیست. تتا اگه بزرگ باشه میتونه خیلی فرق کنه وقتی با تتا کوچیکه. یادمون باشه سینوس تتا چیه؟ سینوس تتا میشه تتا منهای تتا 2 منهای تتا 3 فاکتوریه و علاوه تتا 5 فاکتوریه اینجور چیزه. و همینجور بره. ببینید هم تتا داره، تتا 3 داره، تتا 5 داره، چی داره؟ این سینوس تتا نمیذاره یه عدد مشخصی داشته باشید شما. بستگی داره که اینقدر برید یا کل برید. درسته؟ کاملا غیر خطی. و هرچی برید تعداد جملات بیشتری بگیرید، خب تغییرات بیشتری دارید. در این حالت ها نبود. شما R2 دیگه عدد مشخصی. کاملا مشخص. ولی این چی؟ این نیست.
به خاطر همین وجود سینوس تتا که الان سینوس توضیحات مهمی نیست، به خاطر اینه که ما اون متریک رو نمیتونیم تبدیل کنیم به دلتا. و اگه نمیتونیم تبدیل کنیم به دلتا معنیش چیه؟ معنیش اینه که سطح کره ما سطح انحنادار از نظر ریمان، از نظر هندسه دیفرانسیلی، نه تنها از نظر هندسه اقلیدوسی انحناداره که ما با چشمون میبینیم، ولی از نظر مورچه‌ای هم که اونجا میره اگه یه خورده ریاضیات بلد باشه متوجه میشه که این سطح صاف نیست. چرا؟ چون اگه بیاد روی سطح کره یه مثلثی رو رسم کنه، این کوره اینجا بود خلاص، یه مثلث اینجا رسم کنه که یکیش اینجا، یکیش اینجا، یکی اینجا باشه، میشه اینجوری. خواهید دید که این خط اینجوریه، این خط اینجوریه، این خط هم اینجوریه. این سه تا زاویه رو با هم دیگه جمع ببنده، خواهید دید که 180 درجه بیشتر. خب بیشتر 180 درجه. با حالی که در هندسه اقلیدوسی اگه سه تا رو به هم دیگه وصل کنه این باید بشه 480 درجه. و بقیه چیزایی که در هندسه اقلیدوسی هست. مثلا یه دایره‌ای رو اگه رسم کنه در اون حالت همیشه محیطش برابر است با این قطرش ضرب در پی. با حال اینکه در این سطح کره بخواد این کارو دایره رو رسم کنه همیشه محیطش کمتر از پی ضرب در چیز از قطر است. بنابراین مورچه متوجه میشه که چیه؟ سطح صاف نیست. همونجوری که ما در سطح کره زمین میدونیم که چی انحنا داره و اگه یک نقطه اینجا باشه، یه نقطه مثلا فرض کنید زوریخ باشه، یه نقطه هم بره مثلا این طرف فرض کنید که بازل باشه یا برن باشه، خب اون موقع چی؟ اون موقع خواهیم دید که این سه تا با هم دیگه زاویه بیشتر از 180 درجه میسازن. اصلا انحنا داره. حالا از اونها که بگذاریم این چیزم به ما میگه، این متریک هم به ما میگه. این متریک به ما میگه که چون این نمیتونه تبدیل بشه به دلتا کارتزیان، پس چیه؟ سطح ما انحنا داره. به حال اینکه مال استوانه سطح ما انحنا نداره. بازم تاکید میکنم از نظر ما که بیرونیم هم انحنا داره و هم انحنا داره. ولی اون انحنایی که ما حرفشو میزنیم منظور این انحناست. اون انحنای زندگی روزمره رو فراموش میکنه. حالا باز این به این معنیه که نه من میتونم سطح کره رو تبدیل به سطح صاف بکنم، الان گفتم، و نه من میتونم سطح صاف رو بچسبونم به کره، دقیقاً بچسبه بدون اینکه من میشم این ور اون ور ببرم و بچسبونم روش، دقیقاً بچسبه. یعنی فرضاً این مختصات کارتزیان روی اینه، فرض کنید اینو من اینجا بکشم رو چشم شما. خب فرض کنید مختصات کارتزیان رو من میکشم، ببخش این صاف. خب این دلتاش میشه. خب حالا اگه من بخوام اینو بچسبونم به سطح این کره نمیسره. غیر ممکنه شما اون مختصات کارتزیان تو دیگه کارتزیان باقی نمیمونه. و یه جایی باید ببرید، یه جایی چیز کنید. پس داریم نتیجه میگیریم که سطح کره رو نمیتونیم به سطح صاف تبدیل بکنیم چون انحنا داره. خب از این به بعد دیگه ما اگه بخوایم بگیم فضای ما انحنا داره باید جیش رو حساب بکنیم و نباید بتونیم به هیچ روشی این متریک رو تبدیل کنیم با اون متریک. حالا فرض کنید که یه سطح خاصی رو در نظر بگیریم، ما نمیدونیم. من و شما رفتیم روی یه مثلا فرض کنید که چشم رو باز کردیم روی سیاره‌ای بزرگ. حالا ما از خودمون میپرسیم که آیا اینجا این سطح صافه؟ اینجایی که قرار داریم این سطح صافه یا کره است یا چه شکلیه؟ خب تنها راهی که داریم اینه که بریم متریک رو حساب کنیم با هر کوردیناتی که دلمون میخواد. طبیعیه توی سطح کره یا سطحی که اینجوری کج و کره باشه شما دیگه کارتزیان که نمیندازید، نمیتونید بندازید. بنابراین هر مختصاتی که دوست دارید بپرسید. مثلا فرض کنید مختصات من اینجوری باشه به هر دلیل. البته اینا نباید اینجوری باشه باشید. با این مختصات من میام چی متریک رو حساب میکنم. متریک من میشه یه جور چیزی. حالا آیا اون متریک رو میتونم تبدیل به اون بکنم؟ اگه تونستم، اگه یکی که حداقل یه روشی پیدا کردم که اون متریک این تبدیل بشه به اون متریک،
معنی چیه؟ معنی چیه که سطح من صافه. ما فقط مجبور شدیم این کوردینیت رو اینجوری بکشیم که مثلا از کنار این جوب رد بشیم، از کنار اون چیزی رد بشیم که ولی سطح ما صافه. ولی یه حالت دیگه اومدیم این کوردینیت استفاده کردیم، متریکش رو نوشتیم و نهایتاً به قابل تبدیل نیست. نمیتونه بنویسه. یا خیال راحتی چیه؟ سطح ما چیه؟ انحنا. curved surface هست. curved surface. ما هنوز زمان وارد صحبت نمی‌کنیم. پس الان یه نتیجه گیری که بکنیم. دیدم که این دو تا صفر گفتم چیه به هم یه نرمال. نتیجه گیری که کردیم. بذارید من اینو دوباره بنویسم. یه چیزی نکته خیلی مهمی داره. خیلی مهم. این مال spherical بود چی؟ R2 0 0 R2 سینوس 2 تتا. خب که R2 هم گفتم من میتونم بیارم اینجا رو بیرون بنویسم. چی؟ گفتیم الان این نمیشه به اون تبدیل کرد. حالا فرض کنید تتا عدد کوچیکی باشه. اگه تتا عدد کوچیکی باشه چی؟ یعنی مثلا فرض کنید توی این کره زمین باشه، تتا عدد کوچیکی باشه یعنی چی؟ یعنی تغییراتی که میکنه. یعنی مثلا من از اینجا برم مثلا 10 متر اونورتر در مقایسه با سطح این سطح کره است. یه نقطه اینجاست، یه نقطه اینجاست. تتای این اینه، ها تتای اینم اینه. ها البته شما اینجوری نگاه بکنید. یه نقطه اینجاست، یه نقطه تتای این حالا تتا ببخشید من فهم نمی‌کنم که حالا در این زد در نظر زیاد مهم نیست. من یکی این نقطه قرار بگیرم، یکی یه خورده اینورتر قرار بگیرم. این تتاش اینقدر، این یکی تتاش یه خورده بیشتر شد. درسته؟ یه خورده بیشتر شد. ولی اونقدر فرقش کمه که من میتونم اینو تبدیل بکنم به چی؟ اگه تتا خیلی کوچیک باشه، اون موقع به جای سینوس تتا میتونم بنویسم چی؟ تقریبا تتا. میتونم کلیه راجع به این صحبت کنیم. به جای سینوس تتا میتونم بنویسم تتا. دلیلش اینه. سینوس تتا برابر با چیه؟ تتا منهای تتا 3 فاکتوریل به علاوه تتا 5 فاکتوریل. اگه تتا عدد کوچیکی باشه خیلی خیلی کوچیک، اون موقع به توان 3 دیگه صد نظر توان 5 دیگه پس میتونم بگم سینوس تتا مساوی چیه؟ تتاست. حالا یعنی چی؟ یعنی واقعا وقتی که من الان توی این اتاق هستم، از این ور اتاق تا حتی 50-60 متر اونور برم صاف. خب حالا اینجا تتای من با تتای اونجا در مقایسه با مرکز زمین مقایسه بکنید نسبت به مرکز زمین فوق العاده کم. خیلی راحت میتونم به جای سینوس تتا بنویسم تتا. اگه اونجوری باشه چی؟ میشه تتا. خب این الان شد که چی شبیه اون؟ نه شبیه این. بنابراین الان اینو میتونم تبدیل کنم به این. یعنی چی؟ یعنی این قسمت کوچیکی که من دارم روی سطح کره زمین رو به طور موضعی میتونم تبدیل کنم به سطح صاف. هست اتاق من سطح صاف. ها بهش میگیم لوکالی چیه؟ لوکالی صاف. تو صاف. و به خاطر همین هم هست که ما در زندگی روزمره وقتی که بخوایم محاسباتمون رو انجام بدیم مختصات کارتزیان به کار میبریم. چرا؟ چون سطح صافه. با وجود دیگه به سطح کره است. پس در سطح کره در فاصله های کم ما میتونیم متریک رو تبدیل کنیم به چیز. باید همینجوری بشه ببینید هستیم. این خیلی مهمه. این نکته رو بسیار بسیار مهمه. الان خواهید دید ادامه صحبت چه مهمه. پس سطوحی که ما داریم اگه انحنا داشت متریکش حساب کنیم. در هر کوردینیتی که راحت برام متریکش حساب می‌کنیم. اگه نتونه تبدیل بشه به این یا تبدیلش بکنیم با این میگید این سطح انحنا داره. این منیفولد انحنا داره. هر منیفولدی که انحنا داشته باشه به طور موضعی یعنی در جایی که کوچیکه خیلی کوچیک اونجا چی متریکش تبدیل میشه به متریکی که میتونیم تبدیل کنیم به یعنی به طور موضعی اون سطح اونجا رو میتونیم فرض کنیم که چیه سطح صافی باشه. ولی در مورد کره هم صحبت می‌کنیم. حالا نگاه بکنید این کره یه چیز کوچولو رو در اینجا در نظر بگیرید. حالا فرض کنید که اینی که اینجا هست ها در مورد این من نمیتونم بگم که متریک این تبدیل میشه به این ها متریک این تبدیل میشه به این یا متریک اون تبدیل میشه به این نمیشه چون با هم نمیچسبه. ولی اگه من بیام اینو کوچیکیش بکنم یا اینو یه نقطه اینجا بگیرم مثلا فرض کنید که یک
چیزی بگیرم به اندازه این، نمیدونم میبینید یا نه، یه چیزی به اندازه 1 سانتی متر در 1 سانتی متر. حالا بچسبونم به این، میچسبه، هیچ ایرادی هم نداره. درسته؟ الان دیگه میچسبه به این، یا نه؟ پس اینجا من میتونم فرض کنم که سطح من صافه و مختصات کارتزیان توی این بکار ببرم، ولی توی این نمیتونم بکار ببرم. یا برعکس، متریک این کره رو میتونم تبدیل کنم به متریک این سطح کوچولو. دو تاش هم تقریبا سطح صافه. الان ببینید چه استفاده زیبایی ازش خواهیم کرد. اینا ریاضی بود. پس این نتیجه گیری رو داشته باشیم. نتیجه گیری بسیار مهم که حالا سطح صاف یعنی چی؟ سطح صاف یعنی سطحی که قبلا گفتیم اینیشال فریم. اینیشال فریم ما هم سطحش صافه دیگه. با توجه صحبتایی که از اولای این ترم داشتیم، جایی که سطح صافه اینیشال فریمه یعنی گرانش درش نیست. درسته؟ ولی وقتی که سطحش انحنا داره چی؟ انحنا داره، گرانش داره. الان هم برم به گرانش با این صحبت ها. یادتون هست جلسه قبل ما اومدیم معادله ژئودزیک سقوط آزاد رو به دست آوردیم. اینو بنویسم اینجا. R2 0 0 R2 سینوس 2 تتا. اینم باشه اینجا. معادله ژئودزیک رو به دست آوردیم برای کسی که سقوط میکنه. اونجا گفتیم کسی که سقوط میکنه با توجه به اصل اکویوالنس براش گراویتی چی میشه؟ نیست میشه، وجود نداره. برای ما که زمینیم گراویتی وجود داره. گفتیم اونجایی که گراویتی وجود نداره یعنی حرکت شتابدار وجود نداره. درسته؟ برای اون کسی که توی اون چیزه سفینه است یا توی اون آسانسور هست که تجسم میکنه چون بازار میکنه. اینیشال فریم. درسته؟ اگه شتاب نداره یعنی اینیشال فریم سرعت ثابته. یک تئوری نسبیت خاصه. خب حالا یه سطح انحنا داریم مثل کره. یه قسمت کوچیکی از اونو شما میتونید فرض کنید سطح صاف. درسته؟ حالا اگه اون سطح صافه یعنی اونجا شما میتونید چی؟ اینیشال فریم تجسم بکنید. ولی بقیه جاها دیگه نمیتونید. به صورت کلی صحبت کنید اینیشال فریم. حالا میخوام این ایده رو برم به چیز اپلای بکنم، اعمال بکنم به ادامه صحبت. بذارید چند صحبت اصل میخوام برم این ایده رو در مورد گرانش اعمال بکنم. یعنی انحنای فضا رو ببینم به گرانش رفت. میتونیم ببینیم ریشه صحبت‌های ما تا اونجایی که به گرانش مربوط میشد از فیزیک نیوتنی شروع کردیم. اینشتین از جا شروع میکنه، بعد میاد اصل اکویوالنس رو معرفی میکنه و نهایتاً دوتا رو به هم ربط میده. یعنی چی؟ یعنی هندسه رو، انحنا رو ربط میده به گرانش. درست؟ الان میخوایم یه خود عمیق‌تر درک بکنیم. اصل اکویوالنس چیه؟ میگفتش که برای کسی که سقوط آزاد میکنه گرانش محو میشه. میخوام بگم که این اصل گفتیم که آیا ثابت شده یا نه؟ ثابت شده، ولی در یه حالت ایدئالی فقط درست. من تا حالا اینجور تصوری بهتون دادم که این اصل همیشه درسته، نه اینجور کلک زدم. کلک هم نزدم، اصلا راجبش صحبت نکردم. ولی میخوام الان بگم که واقعا این اصل درست نیست. خب فقط در یه حالت خاصی درسته. در یه حالت خاصی هست که حرکت شتابدار معادل گراویتیشنال گراویتی هست. گراویتیشن هست. در چه حالت خاصی؟ الان ببینید که در چه حالت خاصی هست.
دقیقاً ربط داره به این صحبتایی که الان کردم که این جی رو بتونید تطبیق کنید به این جی یا نه. فرض کنید یه میدان گرانشی داریم و ساده ترینش هم کره زمین باشه. اگه کره زمین باشه ما میدونیم که میدان گرانشی که هست اینجا جی به این شکله، به طرف مرکز هم میشه. هرچی میایم جلوتر به طرف مرکز جی بزرگتر میشه و تا میرسیم به سطحش دیگه بیشترین مقدار داره. هرچی میریم بالاتر جی کوچیک‌تر میشه. درست؟ جی های من میدان چی؟ گراویتیشنال فیلد. و در ضمن اگه من به جایی که این نقطه باشم در این نقطه سقوط آزاد کنم اینجوری میام، اگه در این نقطه باشم چی؟ اون موقع در جهت مرکز اینجوری میام. اینجا کمه بعد زیاد میشه بازم زیاد میشه. درسته؟ این واقعیتی. میتونم یه نتیجه گیری کنم با توجه به اینکه ژ من در نقاط مختلف هم مقدارش تغییر میکنه هم جهتش تغییر میکنه. پس میتونیم بگیم که میدان گرانشی که ما دوره به خاطر کره زمین داریم در فضای اطرافش، این میدان گرانشی نان یونیفرم. پس اینجا ما داریم چی؟ این جی که داریم نان یونیفرم. درسته؟ یونیفرم وقتیه که ما میدان گرانشی داشته باشیم، مثلا فرض کنیم اینجا، بعد همه جا جی مقدار ثابتی باشه. این جی مقدار ثابته، چه بالا چه پایین، هر نقطه‌ای که بریم جی من مقدار ثابته. این بردارها هم طولش هم جهتش ثابت باشه. این میگیم چی؟ یونیفرم gravitation. یونیفرم چیه؟ اینجا نان یونیفرم چیه؟ حالا فرض کنید که من اینجا سقوط آزاد کنم. اینجا ما گفتیم که طرف متوجه نمیشه، جی براش محو میشه. حالا ببین که اینجا چی؟ چرا گفت جی براش محو میشه؟ برای اینکه هیچ نیرویی رو حس نمیکنه. کسی که سقوط آزاد میکنه هیچ نیرویی رو حس نمیکنه. حتی وقتی که به کره زمین داره وارد میشه. ها؟ سقوط آزاد در میدان گرانشی زمین نیرویی رو حس نمیکنه. یعنی نیرویی نیست که حس بکنه که ای بابا مثلا من اینجاها دارم فشار میارم یا مثلا هیچ چیز نمیکنه. اصلا انگار جلسات قبل گفتیم انگار رفته تو فضای خالی، بین سیاره‌ها اونجا یه جایی هیچ چیز نمیکنه. در این حالت ولی بذار ببینیم اینجا اینجوریه. فرض کنید که این آدم طول داشته باشه و عرض داشته باشه، منتها طول عرضش خود گنده باشه، خیالیه. مثلا فرض کنید که عرضش این باشه و فرض کنید که طولش هم اینقدر باشه. من دستمو باز بکنم اینجوری فرض کنم. بعد من سقوط آزاد که بکنم اینجوری بکنم. میشه مثلا اینجوری. حالا واسه این که بتونم توضیح بدم، فرض کنید به جای زمین این یه دونه ستاره نوترونیه، نیوترون استار باشه، یا یه دونه بلک هول سیاه‌چاله باشه. حالا بعدم میگیم چی؟ نیوترون استار. نیوترون استار در تئوری نسبیت یک من صحبت کردم وقتی که راجع به انرژی مومنتوم اینا صحبت می‌کردم. اونجا من گفتم که اینا جرم فوق‌العاده زیادی دارن. بنابراین میدان گرانشی که اینا دارن با توجه که امش میلیون ها برابر ام حالا خورشید چه برسه به زمین، بنابراین میدان جیش که فوق‌العاده زیاده. بنابراین این بردارهایی که شما می‌بینید تغییراتش خیلی شدید از اینجا تا اینجا. بین این نقطه و این نقطه خیلی تغییرات داره. این در این جهته، اینم در این جهته. این در این جهته، اینم در این جهته. فاصله اینجا تا اینجا جی من خیلی تغییر می‌کنه. اینجا می‌بینید که تغییر می‌کنه در زمین. ولی در مورد نیوترون استار دیگه بیشتر. در مورد زمین من واقعا اینجور سقوط آزاد بکنم حس نخواهم کرد هنوز چیز. ولی به جاش نیوترون استار در نظر بگیرید ببین چه اتفاقی افتاد. من هر چی میام به طرف زمین، به طرف ستاره که میرسم، این فاصله کوتاه‌تر میشه. حس میکنم که ببین این میاد از اینجا اومدم به دستای من میاد. حس میکنم که یه نیرویی داره منو میکشه، فشار میده، کشی پرسم میکنه در اینجا. پس معلومه یه نیروی حس میکنم. و از این طرف این چیزی که اینجا میاد سقوط میکنه، چون اینجا جی بیشتر از جینه، اینجا سریعتر میره پایین تا اینجا. بنابراین رفته فاصله باز میکنه. یعنی مثلا اینجوری بگم یه چیزی که اینجا سقوط میکنه، دو تا نقطه در نظر بگیریم با فاصله مثلا 10 متر، وقتی که زمین رسید، اولی که رسید دومی دنبالش میاد. این به جای 10 متر مثلا فرض کنید در مورد نیوترون استار ممکنه مثلا 11 متر باشه. اگه اینجوره
چرا؟ چون اینجا بیشتر کشیده میشه تایید، چون اینجا به مرکز نزدیکتر، ژ بیشتر از این. پس من حس میکنم که کشیده میشه. پس نتیجه وقتی من سقوط آزاد بکنم در جایی که نان یونیفرم گراویتیشنال فیلد داره، هم احساس میکنم در جهت طول کش میام، هم احساس میکنم در جهت عرض چی فشرده میشه. پس من نیرو حس میکنم. پس هیچ وقت من نمیگم که من در فضای خالی ام. فضای خالی جایی بود که جی صفر بود، ولی الان من میدونم که دیگه هیچی نیرو مواد میشه. پس در این حالت جی محو نشد. اگه جی محو نشد، بنابراین من حق ندارم بگم که اینجا من حرکتی که دارم حرکت شتابدار نیست. حرکت شتابدار نباشه میشه این نمیشه فری، نیرو هم توش نیست، ولی من الان نیرو دارم. از حرکت شتابدار در حرکت شتابدار جی محو نشد. با حالی که ما این همه معادله به دست آوردیم نوشتیم، فرض می‌کردیم که جی ریلیتیو و برای کسی که سقوط آزاد میکنه جی صفر. آره برای این جی مساوی صفر. برای این چی؟ برای این کسی که سقوط میکنه جی مخالف صفر. نیروی گراویتیشن مخالف صفر. البته این جی رو با این جی خاطی نکنید. این فقط اسم گذاشتیم. این جی شتاب میدان گرانشی است. اسم فقط. خب بیایید من این موجود کوچیک بکنم. یعنی مثلا فرض کنید که این موجود که اینجور چیزیه، وقتی که رسید به سطح چیز تبدیل شده به اینجور چیزی. این بلندتر شده، این به این شکل تبدیل شده. درسته؟ ولی فرض کنید الان این کوچیک باشه. یعنی این طول خیلی کوچیک باشه، این طول هم خیلی کوچیک باشه. فعلا من فضا میگم، زمان وارد نمی‌کنم. اگه کوچیک باشه، تقریبا فرض کنید در مقایسه با این نقطه باشه. یعنی من اون موقع میتونم واقعا زیاد حس دیگه نخواهم کرد که من دارم کمپرس میشم چی میشه. درسته؟ چون خیلی من کوچیکم. بازم میتونم اگر این خیلی کوچیک باشه اندازش، یعنی این فاصله و این فاصله، یا کوردینیتی که من دارم استفاده میکنم اون کوچیک باشه، در جای کوچیک باشه، من هنوز میتونم فرض کنم جی من صفره و اصل اکویوالنس میتونم براش استفاده کنم. ولی یه خورده بزرگتر باشه نه. این چیزی که باعث میشه این کشیده بشه، این فشرده بشه، این نیرو رو بهش میگن تایدال فورس در انگلیسی. و تایدال فورس، کلمه تایدال از این شما در نسبیت یک هم من گفتم، در نسبیت خاص که آخرین جلسه صحبت می‌کردیم، اگه این کره زمین باشه و اینجا در اقیانوس باشه، اینجا دوباره اقیانوس باشه، وقتی ماه میاد اینجا قرار میگیره، چون نیرویی که به اینجا سطح آب وارد میشه در مقایسه با اینجا، این نیرو چیه؟ بیشتر در مقایسه با این نیرو، چون این فاصله چیه؟ بیشتر، نیرو کمتره، اون رابطه R2G. درسته؟ اینجا آرش چیه؟ بزرگتره نسبت به اینجا، پس این نیرو چیه؟ کوچیک‌تره. پس اینجا نیروی بیشتری وارد میشه تا اینجا. نتیجه این آب کشیده میشه طرف ما، اینجا کمتر کشیده میشه. بنابراین اینجا یه اینجور شکلی تولید میشه. حالا من مبالغه میکنم. بهش میگفتیم جزرومه، اینجا آب میاد پایین، اینجا بالا میاد. به این میگن تایدز. در انگلیسی. این کلمه تایدال فورس هم دقیقاً همین. اینه که باعث میشه که نان یونیفرم اینجا با اینجا، نتیجه اینجا کشیده میشه، اینجا کم کشیده میشه. اینجا همین. اینجا فشرده میشه، کشیده میشه. بهش میگیم چی؟ نیرویی که هست بهش میگیم تایدال فورس. این رابطه، این اسم خیلی مهمه، چون هی به کار خواهیم بود. برای یاد میگیم تایدال فورس. اگه این شخص که سقوط میکنه کوچیک باشه، تایدال فورس میتونیم صحنه بزنیم. متوجه نمیشه تایدال فورس. ولی نه، یه خورده بزرگ باشه میتونه چی؟ متوجه میشه. حالا اگر در اینجا سقوط بکنه وقتی که یونیفرمه، مهم نیست اندازش بزرگ و کوچیک باشه، حس نخواهد کرد. ولی در اینجا که نان یونیفرمه حس خواهد کرد، تایدال فورس حس خواهد کرد، مگه اینکه خودش چی؟ ابعادش خیلی خیلی کوچیک‌تر باشه. پس من میام یه نتیجه گیری میکنم، یه جمله دوباره میگیم تایدال فورس مانع از این میشه که جی در کسی که سقوط میکنه محو بشه. درسته؟ در کسی که سقوط میکنه
باعث میشه که جی محو نشه. تایدال فورس مانع از این میشه که در کسی که سقوط آزاد میکنه محو بشه. ولی جلسه قبل یا اولای جلسه قبل که من معادله ژئودزی که برای کسی که سقوط آزاد میکرد نوشتم، اونجا فرض کردیم جی محو میشه. از اینجا شروع کردیم وقتی معادله سقوط آزاد نوشتیم. اگه بنا بشه که تایدال فورس نقش بازی کنه، یعنی این بزرگ باشه، اون موقع من حق ندارم اون معادله رو از مساوی صفر شروع بکنم برم به اینجا. واقعا اونجا از صفر شروع کردم. پس اون معادله ژئودزی درست نیست. پس وقتی اون درسته که اثرات تایدال فورس رو بتونیم صرف نظر کنیم. اثرات تایدال فورس در زمین میشه قابل صرف نظر برای موجودات مثل من شما که کوچیکی. ولی در ستاره نوترونی ممکن دیگه اون رابطه به درد نمیخوره. بعد یه چیز دیگه هم بگم بعد نیست. فقط اینجا فضا مهم نیست، زمان هم مهمه. اگه فرض کنید که سقوطی که این میکنه از بیرون میاد، سقوط آزاد نکنه با سرعت خیلی زیاد. اگه سرعت خیلی زیاد باشه، خیلی زیاد باشه، زمان هم براش چی؟ در زمان کوتاهی فاصله زیادی رو طی میکنه. بنابراین در این باید حس خواهد کرد. درسته؟ کوچیکم که باشه حس خواهد. پس فعلا زمان رو من میذارم کنار چون وارد نسبیت عام نمیخوام بشم. فعلا فقط فضاست، هندسه داریم صحبت میکنیم. پس بیایم یه نتیجه گیری بکنیم. اشاره میکنم تایدال فورس مانع از این میشه که سقوط آزاد کننده براش جی صفر باشه. جی صفر باشه یعنی چی؟ یعنی اینرشال فریم باشه. اینرشال فریم یعنی چی؟ دوستان اینرشال فریم دلتاشین جی شین صافه دیگه جی شین. پس میتونم اینجوری بگم تایدال فورس صفر مساوی صفر اگه باشه، اون موقع کسی که سقوط آزاد میکنه اینیشال فریم، اون موقع متریک اون کوردینیتی که درش هست متریکش برابر با چی؟ دلتا. اگه تایدال فورس مخالف صفر باشه این دیگه جی صفر نیست. اگه صفر نیست معادل حرکت شتاب داره. اگه شتاب داشته باشه اینیشال فریم نیست. پس میشه curved surface میشه، curved manifold میشه، نتیجه جی. حالا تایدال فورس مانع از این میشه که اگه وجود داشته باشه، مانع از این میشه که ما بتونیم جی میلیون رو به دلتا میلیون تبدیل بکنیم. درسته؟ این حرف داره خلاصش اینه. کجا این حرف رو من زدم؟ یه نیم ساعت تا گفتم هر سطحی که انحنا داشته باشیم ما انحنا مانع از این میشه که جیش رو تبدیل بکنیم به دلتا. تقریبا داریم یه حرف میزنیم. دوتاش انگاری هم. من دارم میگم که اگه سطح انحنا داشته باشه نمیتونیم جیش رو تبدیل بکنیم به دلتا. الان میگیم اگه تایدال فورس داشته باشیم نمیتونیم جیش رو تبدیل کنیم به دلتا. تایدال فورس داشته باشیم یعنی چی؟ در حقیقت اومدیم gravitation رو ربط دادیم به هندسه. درسته؟ چون تایدال فورس کجا هست؟ تایدال فورس به خاطر نان یونیفورمیتی چی؟ نان یونیفورمیتی این چیزه جی هست. چرا نان یونیفورم؟ برای اینکه انحنا داره. اگه انحنا داشت که سطح ثابتی نان یونیفورم میشه. درسته؟ حالا در چه حالتی من میتونم فرض کنم که یونیفورم؟ فاصله کوچیک باشه. در جایی که خیلی کوچیک باشه مثل سطح اتاق میتونم فرض کنم اینه. اگه فرض کنم این باشه بنابراین این تایدال فورس وجود داره. بهش داشت نمیشه. حالا این رو بدش. حالا خصوصا حالا در ارتفاع اندازه مثلا ارتفاع 50 متری باشه. حس نمی‌کنم چون اینجا با اینجا خیلی فرق نمی‌کنه. در روی زمین، در روی اتاقی که من شما هستیم اینجا تقریبا یونیفرم. از اینجا تا اینجا میاد. بنابراین در یه اندازه مثلا 50 متر در 50 متر اینجوری در نظر بگیرید تایدال فورس قابل صرف نظر کردن. اگه قابل صرف نظر کردنه یعنی چی؟ یعنی میتونم سطح اونجا رو سطح سافت تجسم کنم. سطح سافت تجسم کنم متریکش تبدیل بشه. برگردیم به این یادتون باشه اینو نمیتونم به بچسبونم. چرا؟ چون این انحنا داره کارتزیان متریکاشون قابل تبدیل نیست.
ولی گفتم اگه این به جای این کوچولو باشه در مقایسه با این سطح، این کوچولوه، اینو من خیلی راحت میتونم بچسبونم. درسته؟ میتونم فرض کنم سطح صافه. الان میبینم داره میبینی. میگه اون کسی که سقوط آزاد میکنه، اگه اینجا این سقوط آزاد میکنه کوچولو باشه، میتونم چی؟ اینیشال فریم فرض کنم. اگه سقوط آزاد نداشته باشه، ببخشید اگه این بزرگ باشه، سقوط آزاد میکنه، این بزرگ باشه، تایدال فورس داره. تایدال فورس داره چی؟ متریک این قابل تبدیل به اون نیست. یعنی چی؟ یعنی مختصات کارتزیان دیگه توی این نمیتونن بکار ببرن. مختصاتش کارتزیان. فکر کنم الان دیگه با این داستان‌هایی که من گفتم، الان دیگه باید انحنای فضا رو متوجه بشید چی هست. ربط دادیم به متریکا، خیلی مهمه. و دوم به گراویتی ربط دادیم. گراویتی رو ربط دادیم به هندسه فضا. هندسه فضا منظور هندسه که حالا این اینجاست. پس اینجاها چی؟ اینجا هم انحنا داره. چون هر شعاع اینجا رو بکشید به این شکلی. پس فضای من انحنا داره. در هر سطحی که من، سطح کره، سطحی که من و شما درش هستیم. ولی 1 کیلومتری بالای این دوباره یک کره است. ها؟ اونجا دوباره نان یونیفرم. این که میگیم انحنای فضا باعث میشه که مسیر نور مثلا کج بشه. خب انحنای فضا که میگفتیم این منظور انحنای فضا این. حالا اگه بخوایم از این به بعد انحنای فضا رو مطالعه بکنیم، یعنی چی؟ یعنی گراویتی رو مطالعه بکنیم، باید چیکار بکنیم؟ متریک رو مطالعه بکنیم. چون این متریک خیلی چیزا به ما میگه. یا قابل تبدیل به دلتا میشه یا نه. اگه میشه که دیگه اصلا ولش کن. جی وجود داره. ها؟ تبدیل شد. ولی اگه نه تبدیل بشه، نه دیگه. جی صفر نمیشه. جی براش چی میشه؟ خیلی صفر. گراویتی هست براش. نشون؟ کسی که سقوط میکنه تایدال فورس رو حس بکنه، یعنی چی؟ گراویتی رو حس بکنه. پس این اصل اکویوالنس تا وقتی درسته که اون کوچولو رو من مطالعه میکنم در مقایسه با یا یونیفرم هست میدان گراویتیشنال من، اون موقع هست که میگیم اصل چیز، اصل اکویوالنس ست میکنه. نان یونیفرم باشه ست میکنه. حالا یکی از اینجا سقوط بکنه، یه ذره‌ای، یه ذره دیگه هم از اینجا سقوط بکنه. دو تا رو با هم دیگه شما نمیتونید توی یه فریم بذارید، توی یه مختصات بذارید نسبت به این. چرا؟ چون کاملا دیگه اینا با هم دیگه چی؟ تایدال فورس حس میکنه. ابعاد اون سیستمی که این سقوط آزاد بکنه برای ما مهمه. ها اینم از این. فکر کنم کافیه. این نزدیک 1 ساعت و نیم 2 ساعت شد. خب من لذت ببرم اینا رو میگم. فکر کنم در حالتهای من متوجه هستید. خیلی قشنگه. اینشتین به کجا رسید؟ به کجا رسید؟ ولی یادمون باشه الان این صحبتایی که من کردم تا قبل از 1912 اینشتین خبر نداشت. چرا؟ چون اصلا اینشتین نمی‌دونست متریک چیه. اینشتین داشت زور میزد از 1907 تا 1912 در قالب اون انتورف تئوری با توجه به فیزیک نیوتنی که مسیر نور رو حساب بکنه این چیزا در میدان گرانش با این اصل اکویوالنسی. ولی به جایی نمیرسید تا اینکه گراسمن میاد و نهایتا متریک رو بهش معرفی میکنه. از اون موقع است که دیگه چی؟ تئوری نسبیت واقعی شروع میشه. انتورف تئوری تبدیل میشه به چی؟ جنرال ریلیتیویتی. بنابراین امروز که الان نقش متریک رو با هم دیگه آشنا شدیم، دیگه چی؟ راحت میتونیم بریم چی؟ سراغ تئوری نسبیت عام. رسیدیم به سال 1912 که اینشتین در مونیخ، در برلین، انتورف تئوری دیگه واسش خودش هم میخواد یک جور و خیلی جالبه. انسان دیگه فرق نمیکنه که گفتیم ما بنا نیست از کسی بود بسازیم، احترام سر جای خودش. بعد از سال 1912 حتی المقدور سعی میکنه راجع به انتورف تئوری اصلا اسمش هم نیاره در صحبتایی که میکنه. هرچی میاد این ورتر بیشتر میخواد اصلا اون فراموش بشه. تئوری غلطی نبود، در واقع پایه‌های این تئوری نسبیته، ولی
میخواست فراموش بشه چون یه چیزای مسئله هم توش داشت، مثل سی فیل که گفتم، میدان سی منظورم سرعت نور، سی فیل بهش میگن. میخواست یه جوری از اون چون میدونست یه چیز مهمی داره کشف میکنه الان دیگه، یواش میخواست اون مردم فراموش بکنن، ولی خب من فراموش نکردم. البته اون موقع مخالفاش اذیت میکرد، این چیه پس، ولی الان دیگه اصلا میبینی که اصلا فکر کنم الان برید 100 تا دانشکده فیزیک اونجا بپرسید که مثلا در دانشجویی که اونجا بخونن بپرسید انتروپ تئوری چیه، احتمالاً نه، چون وقتی که تئوری نسبیت درس میدن معمولاً تاریخ تکست صحبت نمی‌کنیم چیز. و منظورم اینه که ما الان در سال 1912 هستیم، می‌دونیم که باید بریم متریک یاد بگیریم. راجع به متریک کجاست؟ دیفرنشیال جیومتری. این متریک چیه؟ تانسور. پس برای اینکه هر چی از متریک ما بیشتر بدونیم راجع به سطح بیشتر و بعداً یه بعد اضافی زمان هم بهش وارد کنیم. ولی فعلا هندسه ریمانی، مانیفولدهای ریمانی هستند که در چیز اقلیدوسی در این معنی شما می‌بینید، مانیفولدهای ریمانی. بعد به جای 2 بعد میتونه 3 بعد باشه، میتونه n بعد باشه. کاری که ریمان میکنه تعمیم کار چیه؟ تعمیم کار گاوس هست. گاوس 2 بعدی در سطح کار میکنه، همین سطح کره زمین که انحناش از فاصله دو تا شاخه مقاس محاسبه کنه، ولی اون میاد تعمیمش میکنه n بعدی. و بعد از ریمانه که با اینشتین بر اساس کارهایی که خواهیم دید از ریچی، از کریستوفر لویسیتا، خواهیم دید که زمان هم وارد میشه. میشه فضا زمان. حالا فضای شما هر چند بعد، 26 بعدی، 10 بعدی، یه زمان هم بهش اضافه بکنید. الان دیگه اون تئوری نسبیت که میتونه چی؟ فضا زمان رو توصیف بکنه. خب پس ما از جلسه بعد باید چیکار بکنیم؟ بریم بیشتر راجع به متریک یاد بگیریم. اگه بخوایم یاد بگیریم، چون بودیم تانسور. از جلسه بعد فقط ریاضیات خواهد بود. مطمئن باشید که خسته کننده نخواهد. نمیذارم خسته کننده باشید. از این قصه ها اوقات میگم خسته نشید. میخوام ول نکنید تا اینجا که اومدید با من ادامه بدید. چیزای قشنگی سر راهمون هست. خواهید دید که وقتی که وارد ستاره‌های نوترونی میشیم، وقتی وارد بحث بلک هول‌ها میشیم، اصلا واقعا آدم هیجان آدم از خوشحالی انگار میخواد منفجر بشه. چیزی من گاهن اینجوریم. حالا من میدونم که خودم نمیشه خودم بعضی وقتا من اینا رو که مثلا روش کار میکنم یا فکر میکنم یه شادی خاصی به من میاد. آدم میفهمید دنیا چی جوره. من از چه تکی این برانور میگن نه خب یه واقعیت فیزیکی. خب این دنیا چی جوره. وقتی این دنیا چی خوشش میاد اونقدر احساس شادی به من میاد که من در یه لحظه اسم میکنم اونیش بوده شد یه بلایی سر خود میشم. خود هستم مجبور که دیوونه میشم شروع کنم با خودم حرف زدن. الان زیاد فرق نمیکنم. من الان با دوربین که حرف میزنم با خودم. بعضی وقتا با خودم میگم که چطور میشه آدم مثلا جایی که دانشجو نیست با خودش بیاد حرف بزنه یه دوربین اینجاست. فقط اون لحظه اولش مشکله. بعدش دیگه آدم من میرم توی خودم اصلا انگار شما یه نشستید. حس نمی‌کنم. ولی بعد اون حالت به آدم دست میده میگه که یه دفعه دارم دیوونه میشم و ول میکنم. جدی ول میکنم. میخوام شما هم اینجوری احساسی داشته باشید. حالا هر کس میگه چی میدونم شاید خودخواهیه. میخوام شما اینجوری احساس داشته باشید. حالا جلسه دیگه این احساسات بیشتر خواهد شد. پس خیلی ساده شروع خواهم کرد. مثلا ما این رو خواهیم یک چیز قشنگی راجع بهش صحبت قشنگ‌تر صحبت تعریف خواهیم کرد. پس جلسه دیگه میشه تانسورها. من خواهش میکنم که برای جلسه دیگه برای اینکه آماده بشید برید اون مقدمه تانسورها رو که در سایت هست برای همه قابل دسترس هست ببینید. اگه دسترسی به یوتیوب دارید تو یوتیوب اونو هست اون تانسورها رو ببینید چون کمک خواهد کرد که راحت‌تر درک بکنید. هرچند اینجا هم من یه اشاره‌ای خواهم کرد. خب امیدوارم که به اندازه من لذت برده باشید. وقت شما